سلام. تو این ویدیو میخوایم یه سری موارد خاص و کمتر شنیده شده در مورد نماز شب رو با هم دیگه بررسی بکنیم و با اثرات معنوی و انرژی هاش آشنا بشیم و به طور کلی یه شناخت بهتر و عمیق‌تر معنوی و متافیزیکی ازش پیدا بکنیم. نماز شب یه چیزیه که ظاهرش ساده است اما باطنش واقعا عجیبه و اگر یه مدت کسی بهش مداومت بکنه تازه میفهمه که چه دنیای عجیبی پشتش نهفته هستش. وقتی که شب بیدار میشی، مخصوصا بین ساعت 3 تا 4 صبح که به ساعت فرشتگان اصلا معروفه، انرژی کیهانی در کل زمین اصولا بازتر میشه و بالاتر میره. یعنی در اون لحظه حجاب بین دنیاهای ماورایی و دنیای ما انسانها خیلی نازکتر میشه و این دقیقا همون زمانیه که روح تو راحتتر میتونه با عالم بالا ارتباط بگیره و به خاطر همینم نماز شب اینقدر اثرگذار و قدرتمنده. اگه با دقت و حضور قلب یه مدت نماز شب بخونی، بعد از یه مدت احساس میکنی که وزنت انگار همونه ولی تو انگار خیلی سبکتر و سبکبالتر هستی و این به خاطر اینه که تو فرکانس وجودت بالا رفته و داری از در واقع لایه های زمینی یه مقدار بالاتر میری. خیلی ها که مداومت دارن به نماز شب بعد از یه مدت یک سری نورهای خاصی رو میبینن که من در موردشون قبلا صحبت کردم. دیدن نورهای ماورایی محسوب میشه و اینها در واقع یه جور فعال شدن چاکرای ششم یا چشم سومشون هم هست، به خاطر اینکه در دل شب این انرژی ها رو دارن دریافت میکنن و ذهنشون هم فوق العاده آرومه. خیلی هم اینطور حس میکنن که یه انرژی لطیف انگار تو کل بدنشون داره پخش میشه. از نظر چاکرایی هم نماز شب بین چاکرای تاج و آجنا و قلب تعادل برقرار میکنه. یعنی بین آگاهی، شهود و عشق اون تعادل برقرار میشه. اگر کسی به نماز شب مداومت داشته باشه، بعد از یه مدتی نوری در درون شریان پیدا میکنه که این نور مسیرهای انرژی رو باز میکنه و باعث میشه که بتونه یا برون فکنی یا پرواز روح داشته باشه یا خوابش خیلی شفافتر بشه و یک آگاهی خوبی توی خوابهاش کسب بکنه. نماز شب واقعا یه تمرین کامل برای ارتقای فرکانس و اتصال با نور الهیه. شاید حالا اوایلش این مقدار برات سخت باشه اما به مرور که بهش عادت میکنی واقعا اگر یه شب نخونی حس میکنی که چیزی کم داری. به شدت روح رو زنده میکنه و دل رو جلا میده و واقعا تمام خستگی‌های روزت رو از بین میبره. اما بریم ببینیم که تجربه عرفا و تجربه کسایی که اهل نماز شب بودن چیا هست. خیلی جالبه و من سعی کردم حالا اون مواردی که به قدرت‌های ماورایی و تجربه‌های ماورایی هم نزدیکتره بهتون بگم که اصطلاحاً قدرت نماز شب رو در این موارد هم درک بکنید. یکی از عرفا که نتونستم اسمش رو متوجه بشم، ایشون گفته که گاهی وقتی نماز شب میخونی حس میکنی صدای خودت داره از دور میاد یا خودت داری خودت رو از بالا نگاه میکنی. تو اینجور مواقع نترس، این همون اتفاقیه که بعد از مرگ تجربهش میکنی. در واقع ایشون داره یه جوری به برون فکنی یا همون پرواز روحی که امروز میشناسیم اشاره میکنه و میگه که چطور در واقع نماز شب اینقدر قوی میتونه انرژی ها رو متعادل کنه و کالبد رو هم آماده خروج بکنه. اکثر عرفا این تجربه رو دارن که وقت نماز شب صداهایی از عالم نور میشنون. سریاشون صدای ذکر فرشته ها رو میشنون، یک سریاشون ارتعاش اون اذکار رو میفهمن. کسایی که حالا زیاد اهل ذکر هستن اینو شاید بهتر درک بکنن، چون کسی که یه ذکری رو زیاد گفته اگر تو اون جمع چند نفر اون ذکر رو حالا همزمان گفته باشن، مثل ذکر صلوات که عمومی تره، اون فرد اون انرژیش رو دقیقاً حس میکنه. یا خیلی هاشون گفتن که قبل از سلام آخر یه بوی گل یا بوی خاک بارون خورده رو حس میکنن که نشونه ای از فرشته هاست. یا یکی از عرفای مشهدی که من یک کلیپی ازش دیده بودم، ایشون هم میگفتش که اگر وقت نماز شب حس کردید که یک نوری پشت سرتونه، نترسید و ادامه بدید که اون در واقع فرشته اعمالتونه که اینقدر بهتون نزدیک شده. و ایشون میگفت که من هر وقت که همچین چیزی رو حس میکنم میفهمم که نمازم قبول شده، چون هر وقت که با خلوص نیت و با حضور قلب کامل اون نماز رو میخونم یه همچین اتفاقی برام میافته. اما یه سری توصیه‌هایی هم عرفا داشتن که بسیار کمک میکنه که بتونید نور بیشتری از نماز شب کسب بکنید. اولیش بحث سکوته. ببینید دوستان، انسان در سکوت به خداوند نزدیکتره و فرکانس انسان به خداوند اصطلاحاً نزدیکتر میشه. یا میگن وقتی که داری ذکر استغفار رو میگی یا داری ذکر العفو رو میگی، نیت کن که در واقع از تمام گناهان رها بشی، انگار که بار اون گناهان هم از وجودت رفته کلا. حتی میگن کسی که اهل نماز شبه تو خوابش با استادان نور ملاقات میکنه، حالا چه بدونه و آگاه بشه چه ندونه، که معمولا بعد از این مدت
متوجه میشن. حالا با یکی از اساتید نور رو حالا یا در خوابشون میبینن یا توی جمعی میبینن. یعنی معمولا این افراد بعد از یه مدت روحشون با اساتید معنوی یا موجودات نورانی در ارتباط میشه و به خاطر همینم کسایی که اهل نماز شب یه سری الهامات عجیبی رو دریافت میکنن معمولا و شهودای خاصی هم بهشون دست میده. یا آقای سید هاشم حداد که خداوند رحمتش کنه از شاگردای آیت الله قاضی بود، ایشون میگفت که من توی نماز شب هر وقت که به قسمت اهدنا الصراط المستقیم میرسم یه نوری از آسمون میاد و مستقیم به قلبم برخورد میکنه. مقاومت به نماز شب چهره رو نورانی میکنه. یه حدیثی داریم از امام صادق هم تو این زمینه که ایشون میفرمایند که من برای نور صورت چیزی بالاتر از نماز شب نمیشناسم. و حتی کسایی هم که به صورت تجربی شاید دیده باشین، کسایی که یه غمی دارن یا بیماری دارن، وقتی که یه مدت نماز شب بخونن اون چهرهشون اصطلاحاً بازتر و آرومتر میشه. چرا؟ چون اون انرژی های منفی با نور نماز شب و اون اذکار و اون در واقع سوره هایی که خونده میشه و اون انرژی خاصی که در اون زمان دریافت میشه واقعا از بین میره. واقعا دوستان، نماز شب کلید بیداری روح. بارها خداوند خودش توی قرآن گفته که مؤمنین یکی از ویژگی‌هایی که دارن اینه که توی نیمه شب، توی اون سکوت، توی اون خلوت به راز و نیاز و عبادت میپردازن و بسیار موثره و کمک میکنه که مؤمنین بتونن اتصال قوی تری با خداوند برقرار بکنن. زمان نماز شب از نیمه شب شرعی تا اذان صبح هستش که هر چقدر به اذان صبح نزدیکتر بشه در واقع ثوابش بیشتره. ولی خب کسایی که حس میکنن نتونن برای قبل سحر، یعنی قبل از اذان صبح بیدار بشن، میتونن بعد از رد شدن نیمه شب شرعی نماز شبشون رو بخونن. حتی میتونید قضای نماز شبتون رو بخونید و به این ترتیب انشاءالله از اثرات فوق‌العاده نماز شب بهره مند بشید. در مورد اثرات و فواید متافیزیکی نماز هم من یه ویدیوی دیگه ای دارم توی کانال که میتونید اون رو هم ملاحظه بفرمایید.